در سکوت پایگاه‌های هوایی و آشیانه‌های بسته‌ای که سالهاست در نقشه‌های ماهواره‌ای تنها به صورت سایه‌ای مبهم دیده می‌شوند، پروژه‌هایی در جریان است که آینده نیروی هوایی ایران را باز تعریف می‌کنند، در حالی که رسانه‌ها از کوثر، صاعقه و قاهر سخن گفته‌اند. آنچه در پس پرده می‌گذرد ترکیبی است از تحقیق، مهندسی معکوس، طراحی بومی و نوآوری در پاسخ به فشار تحریم‌ها. این روایت دانستنی بدون افشای جزئیات حساس، نگاهی یکپارچه و داستانی به روند شکلگیری، فلسفه وجودی و احتمال پیرامون جنگنده‌های ناشناخته و نسل نوین پرنده‌های رزمی ایران دارد. من داشتم برمیگشتم 16 مایلی پایگاه رسیده بودم. زمانی که جنگنده کوثر معرفی شد، بسیاری آن را صرفاً نسخه‌ای بروز شده از یک پرنده قدیمی دانستند، اما برای متخصصان روشن بود که ماجرا چیزی فراتر از بازسازی است. آن پروژه در واقع آزمایشگاهی بود برای تمرین طراحی سامانه‌های اویونیک، کنترل پرواز دیجیتال و مهندسی ساخت بدنه با روش‌های بومی. از دل همان تجربه‌ها مسیر طراحی جنگنده‌های پدید آمد که هیچگاه نامشان به رسانه راه نیافت. هدف نه تنها تولید هواپیماهایی با شکل تازه، بلکه ایجاد زنجیره بومی فناوری پرواز از مواد مرکب تا نرم افزار کنترل بود. در یکی از مراکز صنعتی جنوب کشور، پروژه‌ای با عنوان رمزگونه شفق نوین سالهاست به صورت مرحله‌ای پیش می‌رود. روایت‌های غیررسمی حاکی از آن است که این پرنده قرار نیست همرده نسل پنجم‌های غربی باشد، بلکه تمرکز آن بر کاهش سطح مقطع راداری در محدوده‌های خاص و بهره‌گیری از سامانه‌های ترکیبی شناسایی است. استفاده از مواد جاذب رادار در ساخت ورودی‌های هوا، طراحی زاویه‌دار بدنه و نصب حسگرهای الکترواپتیکی با پوشش مادون قرمز از ویژگی‌هایی است که در توصیف‌های غیررسمی آمده. شفق نوین بیش از همه چیز یک بستر آموزشی برای نسل جدید مهندسان پرواز محسوب می‌شود. توسعه در سکوت، مهندسی معکوس و ترکیب فناوری‌ها در دهه اخیر تلاش‌های هدفمند برای مهندسی معکوس اجزای کلیدی جنگنده‌های خارجی صورت گرفته است. برخی از این پروژه ها نه با هدف ساخت نمونه کامل، بلکه برای استخراج مفاهیم و الگوریتم های طراحی انجام شده اند. از موتورهای توربوفن تا سامانه های کنترل بردار رانش و کابین های دیجیتال چند منظوره، بسیاری از فناوری ها در سطح آزمایشگاهی بومی سازی شده اند. هدف نهایی رسیدن به جنگنده ای است که نه بر پایه کپی، بلکه بر پایه ترکیب فناوری ها و ابداع در جزئیات بنا شود. گمان زنی ها حاکی از وجود پایگاه هایی در مناطق کویری و کوهستانی است که برای آزمایش پرنده های نمونه استفاده می شوند. این پایگاه ها به گونه‌ای طراحی شده اند که تشخیص فعالیت آنها از دید ماهواره های شناسایی دشوار باشد. باندهای پرواز کوتاه و در میان زمین های همسط، آشیانه های نیمه زیرزمینی و سامانه های اختفا در برابر علائم حرارتی. در چنین مکانهایی پروازهای آزمایشی معمولاً در ساعات شبانه و در محدوده‌های الکترونیکی کنترل شده انجام می‌گیرد تا هیچ سیگنالی به بیرون درز نکند. یکی از ویژگی‌های متمایز این دوران همکاری نزدیکتر میان نیروهای نظامی و مراکز صنعتی غیر نظامی است. شرکت‌های دانش بنیان کوچک بخش‌هایی از طراحی یا نرم افزارهای کنترل را بر عهده گرفتند و مهندسان جوان در قالب پروژه‌های پوششی کار می‌کنند تا از فشارهای اطلاعاتی خارجی در امان باشند. در نتیجه بسیاری از فناوری‌های جدید نه از مسیر کارخانه‌های نظامی سنتی، بلکه از دل دانشگاه‌ها و شرکت‌های فناور بیرون می‌آید. این مدل باعث می‌شود مسیر توسعه در ظاهر پراکنده، اما در عمل هماهنگ و پیوسته پیش برود. شکل رقابت می‌کنه. این جنگنده
یکی از مهمترین چالش‌های تاریخی ساخت موتور توربوفن بومی بوده است. در سالهای اخیر گزارش‌هایی از توسعه موتورهایی با رانش بالاتر از 5000 کیلوگرم منتشر شده که احتمالاً پایه موتورهای نسل جدید جنگنده‌های ناشناخته خواهند بود. استفاده از مواد مقاوم به حرارت، طراحی فشرده و کنترل دیجیتال از جمله نوآوری‌هایی است که به صورت محدود در نمونه‌های آزمایشی پیاده سازی شده اند. موتورهای جدید نه تنها قدرت پرواز بلکه برد، مانورپذیری و توان حمل تسلیحات هوایی را به شدت افزایش خواهند داد. در آزمایشگاه‌های کوچک مدل‌های مقیاس‌پذیر با استفاده از چاپ سه‌بعدی ساخته می‌شوند تا در تونل‌های باد داخلی آزمایش شوند. هدف از این طراحی‌ها یافتن نسبت بهینه میان چابکی، پایداری و قابلیت پنهانکاری است. برخی منابع غیررسمی به طراحی‌هایی با بالهای ترکیبی، ورودی‌های هوای اس شکل و دم عمودی کوچک اشاره دارند. حتی زمزمه‌هایی از طراحی‌هایی با قابلیت برخاست کوتاه و نشست در باندهای موقت شنیده می‌شود، ویژگی حیاتی برای بقا در شرایط جنگی. نسل جدید جنگنده ها بر پایه مفهوم خودآگاهی هوایی طراحی شده اند، یعنی پرنده نه فقط وسیله‌ای برای حمل سلاح بلکه یک گره در شبکه داده محور است. سامانه‌های اویونیک دیجیتال، نمایشگرهای چند منظوره، رادارهای آرایه‌ای فعال و حسگرهای چند حالته به جنگنده امکان می‌دهند که در هر لحظه محیط اطراف را تحلیل کند. علاوه بر آن، واحدهای جنگ الکترونیک با قابلیت ارسال پارازیت هوشمند، تغییر فرکانس لحظه‌ای و حتی فریب موشک‌های دشمن با سیگنال‌های ساختگی از بخش‌های مهم این سامانه‌ها هستند. پنهانکاری به وسیله سطح مقطع راداری مربوط نمی شود. طراحی موتور، مسیر خروجی حرارتی، نوع رنگ و مواد پوششی، حتی نحوه تبادل داده بین اجزای درونی جنگنده همگی بخشی از این راهبرد هستند. در برخی گزارش‌های فنی به پوشش‌های اشاره شده که دمای سطح بدن را با دمای محیط هماهنگ می‌کنند تا در تصاویر مادون قرمز قابل تشخیص نباشد. چنین فناوری‌هایی اگر به بلوغ برسند می توانند شکاف میان نسل چهارم و پنجم را کاهش دهند. هیچ جنگنده‌ای بدون تسلیحات کارآمد معنا ندارد. پرنده‌های جدید احتمالاً برای بکارگیری موشک‌های هوا به هوا با جستجوگرهای ترکیبی راداری و حرارتی و بمب‌های هدایت شونده با لیزر و GPS طراحی شده اند. یکی از محورهای مهم کوچکسازی سامانه‌های هدایت برای نصب داخلی در محفظه‌های پنهان است، اقدامی که از بازتاب راداری جنگنده جلوگیری می‌کند. همچنین تلاش برای هماهنگی میان پدافند هوایی و زمینی و جنگنده‌ها در قالب شبکه ارتباطی ایمن و رمزگذاری شده در جریان است. در چند سال اخیر مشاهده‌هایی از پروازهای ناشناخته در مناطق مرکزی کشور گزارش شده که احتمالاً مربوط به نمونه‌های آزمایشی پرنده‌های جدید است. این پروازها معمولاً در ارتفاع پایین و مسیرهای محدود انجام می‌گیرند و برخی از آنها در ساعات قبل از طلوع یا پس از غروب دیده شده اند. منابع غیررسمی می‌گویند هدف این پروازها آزمودن پایداری و سامانه‌های پروازی و ارزیابی رفتار مواد جاذبه رادار در شرایط واقعی است. در نسل جدید طراحی شبیه سازی دیجیتال نقش حیاتی دارد. مهندسان ایرانی با استفاده از نرم افزارهای بومی و موتورهای محاسباتی داخلی رفتار آیرودینامیکی و حرارتی جنگنده را پیش از ساخت مدل واقعی تحلیل می کنند. افزون بر آن، الگوریتم‌های هوش مصنوعی برای تحلیل داده‌های پرواز، پیشبینی خطا و حتی کمک به تصمیم گیری خلبان توسعه یافته‌اند. در آینده ممکن است بخشی از جنگنده‌ها توان پرواز نیمه خودران برای مأموریت‌های پرخطر را به دست آورند.
پروژه های ناشناخته اگرچه در سکوت پیش می روند هدفی آشکار دارند: ایجاد بازدارندگی هوایی. وقتی دشمن از توان واقعی یک نیرو بیخبر باشد، محاسباتش دچار تردید می شود. همین تردید عنصر اصلی بازدارندگی است. ایران با تمرکز بر پنهانکاری، بومیسازی و توسعه فناوری‌های کلیدی مسیر خاص خود را طی می‌کند. نه تکیه بر واردات، نه تقلید، بلکه تلاش برای خودکفایی تدریجی در لایه‌های فناوری پرواز. در پس هر پرواز آزمایشی و هر پروژه بدون نام ده‌ها مهندس، خلبان و تکنیسیان در سکوت کار می‌کنند. آنها می‌دانند که شاید هرگز نامشان در تاریخ رسمی ذکر نشود، اما ثمره تلاششان روزی در آسمان دیده خواهد شد. شاید نه به شکل یک پرنده پرزرق و برق، بلکه به صورت شبکه‌ای از سامانه‌ها که با هم هماهنگ عمل می‌کنند. این همان مفهوم جدید نیروی هوایی هوشمند است، نیرویی که در تاریکی رشد می‌کند تا در روز موعود به روشنی بدرخشد. این سناریو بازتابی است از مسیر فکری و فنی که در دل پدافند و نیروی هوایی ایران جریان دارد. مسیری که ترکیبی از تجربه، خلاقیت و مقاومت است. داستانی درباره آینده‌ای که هنوز نامش فاش نشده، اما حضورش از همکنون در افق آسمان ایران احساس می شود. شروع خط تولید کارخانه هواپیماسازی. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.